ما يقول سلام. امشاو میخوایم در این ویدیو کسته جواب سوالی یک دانه دوست رو بدم. یک دانه دوست قدیمی کسته مر میسیج کرده بود. او کسته یک سوال پرسان کرده بود برای پیشنه ویدیو. در پیشنه ویدیو کسته ما درباره یک دانه بلاگ رو کسته ما شیر کرده بودم که من ایزو کسته ما هیومن ایولوشن را یا ارتقای انسان را کسته ذکر شیر کرده بودم که در فیوچر کسته انسان ها کسته چطور کسته خواهد رفت، مطلب می فیوچر دایرکشن هیومن ایولوشن چطور خواهد بود. امروز شاو نمیخوایم مور مزید چیزا کنم درباره ایزو گپ دیم. اگر شما میخواین درباره ایزو خبر شنین ما لینک شیر کسته قد از این ویدیو کوشش نم شیر کنم در تای ازی کسته. به هر حال موری طرف سوال از نایی بود که ما منی ویدیو تر گفتم که چیمی بادامی یعنی مطلب چیمی تنگ که منی ایشینز است یک است از خاطر ازی ایوالف کده که چیم از نار کسته از کولد بچاو کنه و از الترا وایلت ریز کسته بچاو کنه. امیت خبری که مطلب اگر برف میزنه در زو دوران کسته مور لایت که ریفلکت میشه روشنی روز که در برف میلگه واپس در چیم میلگه کافی تیز است. دیگه از خاطر از این کسته in response to مطلب از an adaptation برای cold environment کسته یه شدت. باز رفیق ما کسته سوال چی بود که در ایشیا امروز اگر ما توخ کنی ایشیا خوی بخشش باشه در یوروپ کسته خاص طور پر نورت یوروپ کسته مثل سویدن و فنلند و چیزا کسته میتر که برطانیه هم مطلب می نورتی بیسیکلی خاص طور پر رشیا یوکرین یہ ایریا که ما توخ کنی مطلب around the Baltic Sea که ما توخ کنی all the way to چیزا کسته در نورت پول که ما توخ کنی میتر در شمالی امریکا هم کسته در کانادا هم کسته ما توخ کنی مطلب موستلی یوروپیانز کسته که در نورت ایریا میشنه از رشین یوکرینینز مطلب سلاویک پیپل گرفته تا چیزر کسته موستلی اینا در یخ علاقه میشنه بس چیمایز ناچر کتا کتا است. اگر مطلب چیمی ایشینز کسته اداپتیشن دازو بود باز همزو خاطر ما خو مطلب جوابی مطلب یک اکسپلینیشن که مطلب کامن از گاد داشت داد مامور جواب دادم که مثلا کسته مردم انسان ها کسته ما این میپ شده پیش مردم خاطر بغیر میپ نار گفتم لیکن امشاو کسته ما میخوایم توی میپ سمجاو کنم و میتونم این سوال در ذهن دیگه قومام بوده باشم خاطر ما گفتم شاید کسته کم مطلب درباره ازی دیگه هم کسته خبر شونه یا مثلا اونایی که شوق شده داره شاید کسته خوشحال شونه مطلب از اکسپلینیشن کسته خو اینی ریڈر کسته منگرن مطلب این یک میپی هیومن مایگریشن است. بزی چر که کم نمبرز داره کلر داره نمبر داره بازم خاطر کسته مار خوش دارم از خاطر این میپر کسته شمار نشون میدم مطلب اینی رید کسته یی اول نه هیومن مایگریشن است بیسیکلی در افریقا کسته دیگه مطلب اینی یک دنه لیک است اینجی دغولیم ز رید دارک تو طرف افریقا مو تو منیزی کسته یک دنه بلو ایریا است که مطلب این ایریا کسته یک دنه کتا لیک بود مطلب و لیک کسته شرینک کنه لینک شرینک نمونجی فرتایل لند کسته مطلب زرخیز زمین مشکل و ویتلند مگه مطلب که باز منیزو ویتلند کسته اصل مگه هیومن ایولوشن چی بیسیکلی مطلب یک تیوری کافی تیوری زیاد است مطلب یک ریسنت تیوری همی است که انسان ها کسته بیسیکلی ایولوشن چی می طرف داد باز زبات کسته زینجی کسته هیومنز کسته مایگریت کدو شروع نه مهاجرت کدو کسته شروع منه و یک گرین کوریدور بوده مطلب زمان کسته درچ باشه که انسان ها وقتی که در اینجا زندگی مکدن نورت زمین خاص طور پر این ایریا کسته تمام فروزن بوده کافی یخ زده علاقه بوده. باز همزو خاطر وقتی که مطلب موسمیاتی تبدیلی ما یکم موسم گرم میشه که چیزا کسته یک گرین کوریدور کسته جور میشه مطلب گرین کوریدوری است که زمین سرسبز بوده بارش ها کسته پیترنش که چنج میشه موسم کم گرمتر میشه مثلا کسته اینجی بارش میشه حتی که ایریا سعودی عرب که مطلب از اینجی که مایگریت نه طرف سعودی عرب موره یا مطلب طرفی اینجی که است طرف مصر موره طرف الجیریا مردم موره این طرف کسته سرسبز بوده و زمان کسنا
بس همزو خاطر مردم می گرین کوریدور یوز کده اینا کست مایگریت کدو شروع نه بزین جی نمبرز است مطلب نمبرز شو مطلب اولنا مایگریشن آدما کی طرف میډل ایست ودا خاورمیانه کې مومگی مطلب سعودی عرب ایران و چیزا کسته مصری طرف است لیکن امی بیسیکلی سعودی عرب و یمن و چیزا کسته بزمی طرف کسته طرف سیریا و طرف مادرن چیزا کسته لبنان و اسرائیل و غیره کسته مطلب میر بیسیکلی مو میډل ایست میگی بس ایران بزمی طرف چیزا کسته به هر حال ای طرف اینا که اول اینا ماه اینا کسته 1,00,000 سال پیش بوده بس مطلب اولین ترین آدما بودن که اینا کسته طرفی فارمز کسته ما بیسیکلی فارم زباد بسیار بعد انسان ها کسته شروع کده لیکن مطلب می اولین ترین انسان ها اینا بوده که مثلا اینا کسته فارمینگ را یا اگریکلچر یا مطلب زراعت را کسته اینا اداپت کدن بیسیکلی یک بلوک شزار کسته انسان ها زنج کسته شروع کده و همون که یالی مطلب نزدیک ایکویتر زمین کسته جنگلات در رین فارست است کسته او زمانم کسته مطلب گرمتر ای علاقه گرمتر بودم زو خاطر ازو بعد اینا کسته مایگریت کردن طرفی انڈیا و همون طرف کسته طرفی مادرن چاینا و ازوی طرف که مو سلسله جزایر که مو منگرنه به هر حال مطلب اینی یورپ کسته طرفی بال است از یورپ کده پیش کسته این مردما کسته مایگریت کدن رفتن طرفی مادرن طرف اینی کسته اینی مدیترینین سیه بز اینی کسته طرف بالش کسته طرفی بال اینی طرف کسته او کسته بلیک سیه مو چیزان مطلب اینا کسته مایگریت من طرفی ترکیه و طرفی بیسیکلی طرفی چیزا کسته طرفی ایست یورپ و طرفی یوکرین بیسیکلی کسته مادرن یوکرین کسته لیکن پورا نورت یوکرین نه مطلب طرف ساودن بیسیکلی ایست یورپ کسته و ریزن که از خاطر ازی است که شما یه ایریا مطلب کم از جغرافیش فامیلیر باشن در زی روزا خاص طور پر زیاد دوباره زی دیسکشن میشه چر که کانفلیکت مابین یورپ مابین چیزا کسته مابین روسیه و یوکرین کسته بازو که مردمان که در ایست یورپ بازمو که نای که اگر شما خبرین مردما مطلب از پیش که سیکند ورلد وارم شدت مطلب هیتلرم کسته اول بلی امزی ایریا حمله کرد بزوات کسته بلی یوکرین حمله کرد از پیش کسته نپولیون عادت مطلب ایریا حمله کرد وجه ازی است که از خاطر ازی کسته اونا ای حملات کرد که ایریا کسته بالکل لیول زمین داره زمین چی کسته آوار است بزمزو خاطر کسته بز زمین چی آوار و زرخیز است بزمزو خاطر کسته تمامیر کسته دینوانی فود باسکت کسته تو منه بز هر ملکی که می خواهی کسته از لحاظی خوراک و مطلب اونا که خاص طور پر دمانی یورپ میشنن اونا کسته کمبودی خوراک کسته بریزنا مطلب خوراک بریزنا کسته زراعتی زمین کتا مسئله است ای ایریا کسته همزو خاطر بریزنا چیز زمنا چرکی پلین ایریا و فرتایل است همزو خاطر کسته ایتلرم اٹیمپت کدی طرف چیزا کنه و چیزام کسته اٹیمپت کد از پیش نپولیون بزیالم کسته مطلب یورپین یونین کسته همزو طرف مخرق فرم مثال اگر رشیا کسته ولی یوکرین مای بزوات چی روی دروش کسته زمینی آوار است اگر زو بخواهد تا دفاع کده و ازی ایریا کسته بسیار سخت میشه بریش کسته بز رشیا ما میخوف شه که فرم مثال اگر نیتو دزی ایریا اکسپیند نه بس دفاع کدو از ایریا بسیار سخت چرکی اونچه که گو نیچرل رف تیرین نداره مثلا گو کلان دریا که راش پساو باشه یا فر مثال که است یا گو دانه تر کوهستانی علاقه باشه زمین چرکی آوار است دفاع کدوش هم سخته تا که اگر جنگ هم نشنه تو به هر حال یک کلان فلیت ایریا دفاع کدوش یک کلان اکسپینه به هر حال ریزن چه گفتم که چر انسان ها کسته ای طرف مایگریت کرده از خاطر موسم از خاطر که گرم بود و از خاطر زمان کسته حتی که سعودی عرب هم سرسبز بود مطلب اینجا لیک میک کسته بود بارشا کسته اینجا شد بس مردم ها کسته چر طرف نورد کسته طرف یالی که مو مادرن یعنی مطلب ایشیا و ویست یورپ که مطلب پاپولر است او طرف مردم ها کسته از خاطر زو کسته زیادتر نرفته بود
چرا که مطلب نورد کست زیادتر یخ بود بزین مطلب مومینگن که 25,000 سال از بعد کسته مطلب مادرن بلیش چیزا کدن آمادن مایگریشن کدن مطلب ما از خاطر زوی نقشر گفتم که مطلب مو درباره چیم گپ میزنی باز مو مطلب یک کم بیکگراند داشته باشی خب مطلب این مو گفتی که مطلب انسان ها از کجا تا کجا مایگریت کرد باز این مطلب از خاطر زی است که اگر گو چیز ایولوشن چی گاش داد ارلی آن منی هیومن هیستری شدت فر مثال که اونایی که از افریقا شدت باز بعد این مردمایی که مایگریت کرد از اینجی مطلب د میدل ایست عدد اونام با چیمشتنگ باشه باز مو میگن که مردمایی که د میدل ایست استرنگی عربا و ایرانیا و کسترنگی اینا کسته چماش کټ کټه بزمو تر کی مردمایی کی مایگریت کردن طرف ترکی رفتن طرف ایست یورپ رفتن اونام کسته چیمش کټه بزونای کی مایگریت کردن طرف انډیا مادن نورت انډیا کسته چماش کټه ساوت کسته کم چماش تنگ تنگ مای بر پس از انډیا کی مو طرف بوری طرف بوتان و مالدیپ اونا پس چماش کسته تنگ مشه بز پس طرف چاینا کی موری واپس اونا چیمش تنگ مشه پس یک چیز معلوم است که مطلب اگر چیمی تنگ که مادن که مثلا خاص طور پر زیاد دمنی چیزا هستن دمنی گرد برد همالیاز هستن مثل که مردمای بلتستان و سکردو گرفته بزبات ایشیا رکسته مردمای چاینیز رکسته گرفته بزبات موموری طرفی هینی جزایری که دمنی جاپان است و کوریا است و دیگه تایوان بزبات ملیشیا کسته اندونیشیا اینا کسته تمامش چیمش تنگ بزمنای امزی مردمای که امزی طرف رفتن دمنی استرالیا رفتن و ابوریجینلز چماش تنگ بزمی مردمای که مایگریت کردن طرف نورت امریکا کسته بزمنی امریکا مادن نام چماش تنگ بودن بس حتی که اونا 15,000 رفته بس معلوم میشه که اگر اونا که از اینجا که مایگریت کردن که رفتن طرف رشیا رفتن یا طرف وست یوروپ رفتن اونام چماش تنگ بوده یا اونایی که مادن این طرف اونا کسته چماش تنگ بوده به هر حال یک اکسپلینیشن است خو بعضی نال مو کسته درباره چیم تنگ میگه چیمی تنگ اصل بیسیکلی کسته این اپیکنتیک فولد میگه که مثلا یک فیت لیر یک چربی است که د تای چیم و بله چیم است بعضی اینال کسته یک اکسپلینیشن دیگه است که مطلب آی بال مطلب خودی چیم است اقرا که دازرگی میگه در نظر از ما مو پوتلی چیم خودی پوتلی چیم کسته ریزنیه خودی پوتلی چیم برابر منی تمامی کسته اصل کی چیم که تنگش دست خاطر یک خلطه چربی د تای چیم یک خلطه چربی کسته د بال چیم تای چیم دو خلطه کسته دست خاطر زو کسته باز ایم کسته امپورتنت خبر واش که مطلب تمامی اولاتای ریزه تمام طفل کسته قدزی اپیکنتیک فولد یا مطلب قدزی خلطه چربی د بال تای چیم شپمای باز اونایی که مطلب رنگه اونایی که د خاور میانه میشه رنگه میدل ایست والا و اونایی که یوروپیانز هسته اوناس خاطر از اونایی که کټه میشه باز کسته ای خلطه چیم کسته است ریزه میشه باز همزه خاطر اونایی کسته چیم کټه معلوم میشه باقی ایشینز کسته مو اپی کنتک فولد شکست مور نگانه کټه کې مشه محترم شه بزی صرف دزی مطلب خویال خبر شدن که مطلب ریزن که چیم که چیزاشته واس خاطر خلطه وایی کسته تمامی انسان داره بیبیش تمامیش داره نونوش تمامیش داره وقتی که کټه مشه اونا کسته گم مشه لیکن از ایشینز کسته قچی مومنه خب پیش مور یک اکسپلینیشن دیگه هم کسته معمیدم از بعد کسته مای واپس برای طرف جواب شه مطلب اینال مو درباره چیزا کسته گپ میزنی درباره یوروپ کسته باز مطلب اینال کسته دمنی یوروپ مایگریشن که شده و چند دفعه مایگریشن شده مطلب این میپ که ماش مور نشده یک بسیار سمپلیستیک میپ است که ما میگیم 40,000 years ای طرف کسته طرف ایست یوروپ ماده از 25,000 سال کسته طرف وست یا ماده مطلب یک سمپلیستیک کسته اینچ کسته یک منینزی پیراگراف که ماش مور نشو میدم از یک پیپر بیسیکلی مطلب مو خودی پیپر نیه این مطلب مو آرتیکل است که دواره از پیپر لکه شده بس منی ازی مطلب د بنیادی جنیتیک انالیسیس کې نه کدان د بنیاد ازو کسته درومګه اولنا مایگریشن کې شو د کسته 40,000 years د ازبات کسته 8000 دیمه مایگریشن د بنی یورپ مشه بعد ازبات از 4,500 سال بعد ازبات کسته 4,500 سال پیش دیگه مایگریشن مشه نی مو کسته سی تایپی مایگریشن کسته
در مطلب او اولنا اوریجینال مایگریشن که دمنی یوروپ شده و کست از افریقا بوده دیگه و کست 40,000 بوده و اینا کست هانترز گیدررز بوده و اینا فارمینگ نم کده اینا زیادتر شکار میکده و منی غارا کست زندگی میکده که مطلب شما منی کیو می شما ذکر شد منن که پینتینگایش که زیادتر مایا نارملی باید کست اینزی مردم آباشه چرا که مطلب 8000 سال پیش که مایگریشن شده او کست از میدلیست میشه مطلب ایمی ایریا که مطلب چیز است این ایریا کست مو میدلیست میگه مایگریشن کسته 8000 سال پیش از چیزا میشه باز اینا این مردمایی که از اونجی مایگریت کرده بوده اینا کسته فارمرز بوده زیادترش کسته باز چیزا کسته از طرفی چیزا کسته از طرف بلیک سی که مطلب مایگریشن شده و کسته 4300 یا 4500 سال پیش کسته یا 4800 سال مطلب می 4500 سال مو کسته راوند اپ کده مگه اراوند 4500 سال پیش کسته از چیزا میشه مطلب می ایریایی که مطلب چیز است مو یک طرفش مطلب یوکرین است یوکرین چرکی کټن نامه گرد ورچ دیگه مردم هم کسته میشنه به هر حال بس مامور ذکر شدونم چرکی و نزدیک شسته از اطراف چیزا که است صرف مردمای یوکرینی نیه بلکه اونچه که است یک بلوک مردمای چیزا هستن نامزو مغول دیگه که است تارتار مردمای که است هم در زویریه که است کافی میشنه و ترکیک پیپل هم که است میشنه مردمای ترک از خاطر ازی که مطلب یک کلان همونطور که ما پیشتر گفتم یک کلان استیپ است و استیپ میگم مو که است و چراگاه بگیم مطلب زمین آوار که مطلب خالی علف جنگلات نداره زیادتر که است علف است سوز است بزمزو خاطر این مردمایی که از اون جمعه اونا که است زیادتر گوڑه سوار بده اونا گوڑه سمال کشر ده بلی سټیپ بده بزینا کست زیادتر گو داری و مطلب چیزا بده در زبان ازرگیم که کوچی بیسیکلی کسته اینا چیزام کده گو گوسپو بوز و غیره کسته چرکی ایریز نه چراگا بده نه زیادتر فارمینگ نم کده اینا کسته زیادتر شکارم مکده لیکن شکار که زیاد امپورتنت نم ده اصل اینا کسته همون که امروز مدرن منگولیا آمونه که مطلب زراعت ونیش بسیار کم زیادتر کسته گوسپو سنبالنه و گوڑه کسته سنبالنه و اونا از پشتی چراگاه کسته هر جایی که مثلا گرم شد علف بود اینا از پشتی علف کسته مایگریت نه بیسیکلی کسته اینا کسته مایگریت کردن خب چرا ما ذکر کردم از خاطر ازی ما کسته ذکر کردم که 40,000 سال پیش اوریجینال مردمایی که مایگریت کرده بوده در خود یوروپ کسته اونا کسته سکینچ دارک بوده اونا کسته مویایش سیاه بوده چمایش سکین کلرز نا کسته دارک بوده دیگه کسته اونا قدشی کوتا بوده دیگه کسته اونا شیری گوره مطلب شیر بیسیکلی بچای گو باشه گوسفند باشه نونوایش کسته شیر دایجست میتنه تب تا 2 سال 2.5 سال وقتی که کلان میشه بس دیگه کسته اونا منی شیر کی چیز است شوگر است بس اونا کسته رو دایجست نمیتنه البته مردمایی که در نورتی یوروپ به 7,700 سال پیش هم اونا کسته نه صرف کلر سکین چی کسته لایتر بوده بلکه چمای بلو چمای نیلی کسته دیولپ منه و مویای زرد کسته مویای طلایی که مو گپش میزنیم اونا کسته دیولپ نه خب بس این مردمایی که 8000 سال پیش اینا از میدلیست آمده اینا کسته فیر سکین داشته مطلب اینا کسته جلد سکین چی کسته لایتر بوده سفیدتر بوده بس اینا که ما قد از این پاپولیشن یه چیزه کسته میکس میشه این فارمرز که گاه آمده بوده چیز قد از 40,000 سال پیش که آمده دن مطلب قد از ناکسته میکس میشه باز یوروپ موستلی مطلب کلر شکسته کلر سکین شکسته موستلی لایت میشه خب بس سوالی است که مطلب مردمایی که در نورت بوده اونها سکین چیز خاطر ازوش در چرکی و ایریا سن لایت بسیار کم بوده زیادتر تایم آوری بوده یخ بوده سن لایت کم بوده از خاطر کسته منی جانز ناکسته ویتامین دی کمی مشده و از امزو خاطر اونا ارلی آن کسته چیزا کدن مطلب دیولپ کدن جینز شکسته مطلب میوتیشن شده و میوتیشن اونا قابل ازی کده که اونا کسته شیر را ابزارب کنه بس خاطر ازی که منی شیر کسته خوچی
کلان سورس ویتامین دی است و سورس شوگر است. باز هناك است ذره زی امو چیز داشتن که جان خور گرم نگاه کنه منی یخ ایریا است باز امو ویتامین دی رکست ابزار کنه و که مطلب دارک مشه سن لایت کم بده. بس سکین چیز خاطر زو فیر مشه چر که مطلب لایت سکین کست امو ویتامین دی رکست خوب بهترتر ابزار کنه بهترتر کست منیش چیزم. به هر حال مطلب یک اکسپلینیشنی است که اونا از خاطر زی چیزا کدن که سکین از نکسته چیزش دم. خب ما از خاطر زی گفتم که سوالی از دوست و رفیق ما دیگه ما خبر ما از خاطر زی نامش نمیگیرم که مطلب ما خبرم که مطلب خوش است راضی است که من نامش بگیرم یا نگیرم از خاطر ما نمیگیرم. به هر حال از خاطر زو مطلبی که مطلب سکین چه فیر شده یک مطلب اونا کستا شیر دایجست میتونسته ایدل شی مطلب کلان شیم کستا باز مردوایی که در ایشیا است اونا که ریزه است شیر دایجست میتونه کتک موشه اونا کستا شیر دایجست نمیتونم شوگر کستا که لکتوز که موقع من شیر است و از خاطر زو دایجست نمیتونه که نه مطلب ریسپانس تو دو مختلف انوایرمنت نه از خاطر زو مختلف انوایرمنت فیر اسکین دیولپ شده و چیزا دیولپ شده بازم که مطلب نه شیر گاوم خورده همی که مطلب دایجست کرده بازمو اثر انداز میشه بلیزی که اینا قد شیم کسته دراز میشه. خب اینی ریزنینگ است که مطلب چیز است. بس سوالی است که مطلب اینال مطلب منیزی مومای دوباره چیمتنگ بس پیش ما گفتن که مطلب از خاطر زو فیت لیاری خلطه فیت که مایه اپیکنتک فولد بخشش باشه که مطلب ای که والف شده ریزن چیز خاطر زی که اینا مردمایی که ایشینز بوده اینا که اینجا مایگریت کردن آمدن اینا کست زمان کست کلو یخ بوده ایریا خاص طور پر گرد برد هیمالیاز گرد برد کوهای هیمالیاز کست و خاص طور پر ایریا کست و قصد بارش نم کدن لیکن یخ بوده موسمش کست برف بوده چیزا بوده. بس دیگه کست ایریا که خاص طور پر اینا طرف نورت چاینا که مایم تر که مثلا شما خبرن ساوت منگولیا نورت چاینا ایریا کست کم صحرایی مشه و ریک کست خاکبات کست کلوم شه. این ریسپانس ازی که مطلب چیم خور از خاکبات بچاو کنه از یو وی لایت کسته بچاو کنه الترا وایلت لایت که بچاو کنه و همتر زیخی بچاو کنه ایز پروتکشن لیر کسته و دیولپ شده. باز لیکن کم منیزی از خاطر زی مطلب یک اکسپلینیشن است لیکن این کافی اکسپلینیشن نیه متر که مطلب دوست نو گفت که مطلب مردمای چر د یوروپ است اونا چر نشته بس نار ما گفتم که مطلب مردمای یوروپ لیت آمدن وقتی که مطلب آیس زنجی میلت شروع شدن اینا کست طرفی آمدن کافی لیت مایگریشن کردن. یک گلوک مردمایی که دمنی افریقا استم کست چیمی تنگ کست داره بس منی افریقا کست آیس نبوده مطلب چیزا نبوده بس جواب اونجی عام مطلب می هایپوتزیس میه که مطلب نام کست in response to ultraviolet rays که از منی سن ماده بس میتر کست از خاکبات که مطلب چیم پر کست بچاو کنه. لیکن همونطور که ما گفتم مطلب یک اکسپلینیشن ہے لیکن این کستا مردما کستا پورا ایرا قبول نمونه بعضی از خاطر زیمونه که مگه چیمی تنگ اونایی که مطلب بینیشی ریزه است چیزا کستا مطلب اونایی که همونطور گفتم که تمام نونوا کستا قد چیزا ما قد ازی پرده نه مطلب خلطه فیت خلطه چربی که مطلب تای چیم و بله چیم مطلب پیدا شد. لیکن وقتی که اونایی که دیگه مطلب یوروپیانز و میدل ایست والا اونا که کتام شدن بزی کستا غیب میشه مطلب کم میشه مقدارش غیب نه مطلب کم میشه مقدارش لیکن ایشینز کستا ور نگاهونه بعضیا کستی ریلیتد د بینیم میده مثلا مگه اونایی که بینیش کستا کلانتر است و اونا کستا اونا کتکی موشن چیزا کستا خلطه کستا از بله چیزیز نکپست پس میشه باشه کامپیوتر ما چیزا ورد. خب بهرحال مورد طرف تاپیک خب مطلب برو کستا ریلیتد د بینی کستا بازیا مگه میده مطلب نامگه که اونایی که بینیش ریزه باز اونا کستا چیمایشم کستا ریزه مومنه باز مطلب
ये मतलब एक काफ़ी खूब एक्सप्लेनेशन از خاطر زو نی است چرا که مطلب کلان بودوی بینی ریزه بودوی بینی هم کسته یک تعلق شکسته ده چیزه است ده یخی موسم است مطلب بینیای کلانتر نسبتا کسته ده ازی است که مطلب مو ناسترلز تو مطلب مو بینی کسته مطلب گرم نگاه کنه برای گرم کدوی بینی است به هر حال فی الحال مطلب مو کلیر کٹ ایکسپلینیشن نداره لیکن فی الحال بهترین ایکسپلینیشن این می است که این ریسپانس تو التراوایلت ریز مطلب جایی که گرم ایریا است اونا کسته دمنی از خاطر ازی که ریگستانی بوده یا مثلا چیزا بودن اونو کسته مطلب ریداپت کردن بزو ایریای مردوایی که مادم نه کولد ایریا شدن اونا کسته اداپت کردن باز اونایی که مطلب یوروپیان کست اونا چرچمایش چیز است از خاطر ازی که اونا کست اکثر ازی پاپولیشن سورس شکست از بلی میدل ایست از گرم علاقه اول نکت پاپولیشن که ما بتر گفتم که در یوروپ 40,000 years عادت اونا هم کست از افریقا عادت دیمنا مایگریشن که مایه اونا هم کست از طرفی میدل ایست مایه بزمزو خاطر مردمای میدل ایست چمایش کتا کتا فیر اسکین هم خاص طور پر در ساوتی یوروپ کسته و کسته از طرفی میدل ایست مای دیگه پاپولیشن چی که پاس طرف تیما 4,500 که مای اونا کسته هم کسته بیسیکلی اوریجنل پاپولیشن چیز میدل ایست بده که اونا کسته اول طرف بلیک سی مای بزونا کسته اینجی گرد آباد میشن منی ستیپس کسته منی زی چراگاه ها که اینجی بوده فلیت ایریا که اینجی بوده از بعد اینا کسته که یوروپ مطلب موسم شی خوب میشن برفاو میشن موسم شی خوب میشن اینا از بعد پاستر کسته مایگریت کردن پاپولیشن کسته این جماعتن نه صرف کسته ایندو ایندین لنگویجز قد خود خوردن ایندو ایندین ریلیجن و کلچر قد خود خوردن بلکه اونا کسته پاپولیشن چرم کسته اثرانداز شدن بله چیم شی کلری آی کلر شی بله کلری موی شی بله کلری چیزش کسته خب این مطلب یک ایکسپلینیشن ہے کہ مطلب اینا کستا اوریجنل پاپولیشن کستا از ولی میڈل ایسٹ آمادا بعضی ازنا کہ قد کولڈ انوائرمنٹ قد ہارش انوائرمنٹ ننگے منگولیا وری کی ایریا وری کی بدا یا نورت چائنا بدن اینا قزنا شدن بس ریسپانسی کولڈ انوائرمنٹ ریگستانی والا اینا چمای خورا چربی والا لیر خور نگاه کدن یا مطلب ریوالف کدن و زمین پاپولیشن کستا پہلاوش دن پوری چائنا را کستا گرفتن وامی پاپولیشن کستا مادن ایریای چیزاره نه صرف کسته کوریا و ژاپن را گرفتن بلکه منام ملیشیا و اندونیشیا را گرفتن بزمنا هی مایگریت کردن من استرالیا بزمنا هی مایگریت کردن کسته در نورت امریکا کسته به هر حال مطلب یک پاسیبلیتی است مو بالکل کلیر کٹ آنسر نداره مطلب یک علمی جواب شسته به هر حال مو مطلب یک کسی انسان میگری مطلب یک ریزه اکسپلینیشن برش میدی باز یک پاسیبلیتی دیگه هم است که مطلب مختلف پاپولیشن باز میوتیشن شده باشه مطلب من یک پاپولیشن دامیننت شده باشه پیلاو شده باز یک ایریا دیگه د سیمیلر انوایرمنت و میوتیشن نشده باشه مطلب من هیچ کس و نشده باشه خلاصه گپ هر چیز که مو ایکسپلین منی کسته مطلب بهترین پاسیبل ایکسپلینیشن از موسته د فیوچر کی ریسرچ شونه بهتر دیتا باید بهتر چیزا باید شاید مردم کس دی ایکسپلینیشن ریجکت کنه و او کس بهترتر ایکسپلینیشن کس مو پیدا کنه فی الحال امیر که ما گفتم مطلب ریلیتد ای کس ادابټیشن د موسم و ای کس غالب امکانی است که یک ریزه پاپولیشن کسته د منی افریقا اداپت کده باشه ایوالف کده باشه ریسپانس د سن ریسپانس د دشتی ایریا مطلب صحرایی ایریا بز او مایگریت کده باشه دیگه جای پیلاو شده باشه چرا انسان ها منی گروپ کسته چیزا کده ایتا نشته که مطلب آدم 100 سال که بوده مطلب 100,000 سال پیش پوره ازنای کلان گروپ آماده نه اینا کسته آماده رایی بوده این مطلب مایگریشن کسته کنتینیوس است کنتینیوس آماده ده یک بلوگ از نا سروایو نکده یک بلوگ از نا که مایگریت کده ریزه گروپ که مایگریت کده نای کلوکش مرده اینا که مو که استه منده اینا مو سروایورز استه بیسیکلی بازمزو خاطر میتونه یک ریزه پاپولیشن کسته د افریقای والف کده باشه بازو مایگریت کده باشه دیگه جایا کسته اونا سروایو کده باشه ده اینجی بعضیا کسته ای طرف میتونه شونه که اونا کسته از افریقا مطلب چیم کٹایی آماده د میڈل ایست
अजून की इना मादन इना कस्ता अराउंड तब्बत मंगोलिया ये एरिया कस्ता बना चिमाइशम ज़ियाला डिवेलप्स तबाशा बजुना कस्ता रफ्ता बाशा डामिनेंट तरफी चाइना और बज़मी तरफ रफ्तन अमतर के मतलब ना तरफी चाइना बज़मी तरफी साइबेरिया बज़मी तरफना कस्ता तरफ नॉर्थ अमेरिका एक दिगा ग्रुप कस्ता अमादन तरफ मलेशिया इंडोनेशिया कस्ता बजुना कस्ता तरफ ऑस्ट्रेलिया बहरहाल एक बेहतरीन एक्सप्लेनेशन अजमो द मौजूदा सूरत हाल است उम्मीद नम कि खुश شما ماده باشه شما گرگو سوال دارین نگو چیز کلیر نبوده باشه ما کوشش کردم که ریپیٹ کنم چند بار تاکه मतलब کلیر باشه بعضا گرگو سوال دزین چون بود ضرور دزما برسنین ارنگه कि खुश दरें माँ खुश दरों शमो गर वीडियो वाला एक रेज़ वीडियो जोर किन ब्रेज मरे किन सवाल खुरा ताकि माँ और निशोफ ददा बेतनम कैस्ता बाज़म लेकिन शो में तन टेक्स्ट वाला मैसेज किन ऑडियो कॉल किन वीडियो कॉल किन बार हाला रंगा तब खुदों चुम खुश दरें उम्मीद तुम कि खुश मादा बाशा शाव शुम खुश